سلام دوستان عزیز، به کانال آشپزی با نارگور، کانال خودتون، خوش اومدید. امروز در خدمتتون هستیم با یک سوپ بسیار خوشمزه رستورانی به اسم سوپ قارچ. سوپ قارچ میدونید که یکی از پیشغذاهای معروف ایرانی هست. مواد مورد نیاز: شیر حدود 3 لیوان، قارچ 400 گرم، آب مرغ 3 لیوان، جو پرک 1/2 لیوان، آرد گندم 3 قاشق غذاخوری، خامه 3 قاشق غذاخوری، 1 عدد پیاز حدود 20 گرم کره، 1 حبه سیر، روغن مایه به میزان لازم، نمک و پودر فلفل. حالا میتونه پودر، چون رنگ سوپمون سفید هست، میتونیم از فلفل سفید استفاده کنیم، ولی اگر در دسترس نبود میتونید پودر فلفل سیاه یا قرمز هم استفاده بکنید به میزان لازم. شیر رو روی حرارت میذاریم تا گرم بشه. 3 قاشق غذاخوری روغن مایه توی قابلمه می‌ریزیم و روی حرارت قرار می‌دیم. پیازی رو که ریز خرد کردیم به روغن اضافه می‌کنیم و کمی تفت می‌دیم تا مقداری سبک بشه. کمی که تفت دادیم، اون یه حبه سیری رو که داشتیم ریز خورد کردیم و اضافه میکنیم به پیاز ریز خورد شده. حالا به جای سیر شما میتونید از پودر سیر هم استفاده بکنید. کمی تفت بدیم تا پیاز حالت شیشه‌ای به خودش بگیره. پیاز که حالت شیشه‌ای پیدا کرد، کره رو اضافه میکنیم. کره که ذوب شد، میایم قارچی رو که به صورت ورقه خورد کردیم اضافه میکنیم. حرارت رو زیاد میکنیم، یعنی حد اکثر حرارت که قارچ ها کمتر آب بندازن. برای اینکه رنگ قارچ تغییر نکنه، از ابتدا مقداری آب لیمو به قارچ معمولا اضافه میکنن که همون رنگ سفید باقی بمونه. ولی چون توی این سوپ ما شیر داریم، ممکنه که شیر بریده بشه، به خاطر همین آب لیمو اضافه نکردیم. به هر حال قارچ آب میندازه، انقدر تفت میدیم که آب قارچ کامل کشیده بشه. آب قارچ که کشیده شد، آرد رو به تدریج اضافه میکنیم و تفت میدیم. آرد رو که کمی تفت دادیم، آب مرغ رو به تدریج اضافه میکنیم و هم میزنیم که اگه آرد کمی گلوله شده باشه، گلولهاش از بین بره. کامل مخلوط میکنه. توی دو سه مرحله گلوله های آرد که کامل باز شد و آب مرغ به جوش اومد، مقداری نمک و پودر فلفل اضافه میکنیم و حدود 15 دقیقه میذاریم با حرارت ملایم بپزه. بعد از 15 دقیقه جو پرک رو که از قبل خیس کردیم رو اضافه میکنیم به سوپ. و بعد
شیری رو که قبلا گرمش کرده بودیم روی حرارت ملایم میذاریم. در ظرف رو به صورت نیمه باز قرار میدیم تا زمانی که جا بیفته، ولی هر از گاهی میایم به هم میزنیم که ته نگیره یا سر نره. اگر میخواید سوپتون رقیق تر باشه، زمانی که شیر رو اضافه میکنید میتونید آب جوش هم به سوپتون اضافه بکنید همراه با شیر. سوپ که جا افتاد حرارت رو خاموش میکنیم، چند قاشق از سوپ رو اضافه میکنیم به خامه. خامه رو خوب به هم میزنیم. رقیق که شد میریزیم داخل سوپ. خامه رو که مخلوط کردیم آماده سروه. سوپ قارچ آماده شد. این سوپ رو به عنوان یه شام سبکم میتونید مورد استفاده قرار بدین. امیدوارم شما هم این سوپ خوشمزه رو آماده و از خوردنش لذت ببرید. لطفاً ویدیوهای این کانال رو بین دوستان و آشنایان به اشتراک بگذارید و اگر بیننده بار اول ویدیوهای این کانال هستید سابسکرایب رو فراموش نفرمایید. خوشحال میشیم نظرات و پیشنهاداتتون رو کامنت بذارید. تا یه برنامه دیگه و یه ویدیو دیگه خدا نگهدار.